سلام، وقت بخیر. توی این ویدیو میخوایم یک کانتکست منو بدون جاوا اسکریپت و 100% با سی شارپ توی بلیزر درست بکنیم. این اپلیکیشن بلیزری منه. یک جدول دارم، یه سری کلاس دارم من اینجا، یه کلاس پرسونال دارم اینجا که نیم و فامیلی داره. یه دونه لیست ازش درست کردم و این لیست رو توی یک فور ایچ توی جدول نمایش دادم. بلیزر من حتما باید اینتراکتیو باشه. چرا؟ چون قرار با کاربر به صورت اینتراکتیو در ارتباط باشه دیگه. وقتی رایت کلیک میکنه بیا سمت سرورمون سی شارپمون اجرا بشه و بعدش سمت کاربر نتیجهش رو ببینیم. پس حتما باید اینتراکتیو باشه. خب الان من میخوام توی این جدولی که اینجا دارم راست کلیک بزنم. الان من اینجا راست کلیک میکنم، راست کلیک دیفالت خود مرورگر اج من میاد. در از کانتکست منوی دیفالت خود مرورگر اج من میاد. من میخوام یک کانتکست منوی سفارشی برای خودم درست بکنم، مثلا برای اضافه کردن یا حذف کردن ردیف های این جدول و به جای این اون کانتکست منوی من نمایش داده بشه. خب اول میام این جدولم رو توی یک دیو دیگه میذارم که قابلیت توسعه داشته باشه و روی این دیو میام کارم رو انجام میدم. شما وقتی اینجا یه ادساین بزنید و بزنید آن کانتکست منو، یک ایونت بلیزری برای من میاره. این یک ایونت بلیزریه و ببینید ایونت کالبک بلیزریه. ما قبلا توی ویدیو قبلی توضیحش دادم، لینکشو میذارم ببینید. و چی داخلش میره؟ یه دونه موس ایونت آرج میره. پس در نتیجه من برای اینکه بتونم از این ایونت استفاده بکنم یک متد باید درست بکنم به اسم مثلا آن کانتکست منیو و حتما داخلش موس ایونت آرج رو بذارم. وقتی که این کارو بکنم، این متد درست بکنم که یه دونه موس ایونت آرج میگیره، پس میتونم به این ایونت، به این در واقع ایونت بلیزری وصلش بکنم. آن کانتکست منیو مساوی است با آن کانتکست منیو. چون داخلش یه دونه ایونت کالبک میگیره، من ورودی این متدم گذاشتم که وقتی این فایر میشه اون ایونت کالبک رو بفرسته توی این متد من. خب بریم یک بار دیگه تستش بکنیم. دقت کنید روی جدول من نذاشتم، روی تیبل هم نذاشتم، روی این دیو گذاشتم. در اصل کاربر وقتی داره راست کلیک میکنه روی تیبل، چون تیبل من روی داخل یک دام دیگه هست، داخل یک المنت دیگه هست و عملا این المنت نمایش داده نمیشه، مثل یک المنت شیشه‌ای میمونه که روی جدولمون کشیدیم. در اصل داره روی این دیو راست کلیک میکنه. رانش میکنم ببینیم چه اتفاقی میفته. اینجا یه بریک پوینت گذاشتم. وقتی که اینجا راست میکنم ببینید میاد اینجا. بریم ببینیم توی این ای چی داره. ببینید خیلی چیزا داره که میتونه برای پروژه‌های بعدی بهمون کمک بکنه. مثلا آیا کلید آلت رو نگه داشته یا نه، مثلا چه دکمه‌ای رو زده. ببینید دکمه شماره 2، هر دکمه روی موست یه کد داره اینجا. یا مثلا موقعیت کلاینت ایکسش کنترل گرفته یا نه، نمیدونم کلی چیز داره که بعد شما نمیدونه چیه. مثلا موقعیت آفست ایکسش، موقعیت پیج ایکسش، موقعیت اسکرین ایکسش، آیا شیفت کی رو نگه داشته یا نه و نوعش. ریز اینا رو اگه بخوایم بدونیم چی هست کافیه توی گوگل بزنیم. اینجا قشنگ ریزش رو بهمون میگه. مثلا ما 4 تا x داشتیم، 4 تا y داشتیم، هر کدوم بر مبنای یک چیزی مختصات اون موسی که کلیک کرده رو به ما میده. ببینید مثلا اینجا داره به ما میگه، ببینید اگر مثلا دکمه چپ موس بود 0 برمیگردونه. این دکمه باتن بود که 2 وقتی راست کلیک کردیم 2 برگردونه. اگر مثلا وسط موس بود 1 برمیگردونه. اگر راست بود 2 برمیگردونه. درسته دیگه، چون من راست کلیک کردم 2 برگردون و کلی چیزای دیگه. چیزی که ما خیلی برامون اینجا مهم هست، این در واقع موقعیت هایی هست که اینجا ما داریم، مثل کلاینت X یا موومنت X، آفست X، پیج X و اسکرین مود. با اینا باید کار بکنیم. چرا؟ چون ما باید بدونیم کاربر کجا راست کلیک کرده و اون کانتکست منمون رو بریم اونجا براش نمایش بدیم دیگه. کاربر هر جا کلیک کرده باید کنار اون پوینتر موسمون اون کانتکست رو بهش نشون بدیم. خب بریم این X ها رو ببینیم چی هست.
اولین ایکس که ما داریم کلاینت هست که بر مبنای خود اون دام میاد ایکس رو برمیگردونه. یعنی اگه مثلا ما رو اون سلول رو اون جدول کلید کرده باشیم، میاد ایکس رو از بالای اون جدول تا موس به ما میده. یه دونه مثلا موومنت برای زمانیه که شما درگ اند دراپ دارید، خب اینجا کاربردی نداره. یه دونه آفسته که بر مبنای دام در واقع پدر میاد ایکس رو برمیگردونه. یعنی اگر مثلا یک پدر شما بزرگ داشته باشید، یک المنت بزرگ داشته باشید و بعد داخل جدولتون باشه، اگر راست کلیک بکنی از بالای اون دام پدر تا موس میشه ایگرگ یا ایکس مون. یه دونه پیج ما داریم اینجا که در مشخصه دیگه که بر مبنای کل صفحه میاد ایکس و ایگرگ رو به ما میده. و یه دونه اسکرین رو ما اینجا داریم که بر مبنای صفحه کاربر، مانیتور کاربر میاد ایکس و ایگرگ رو به ما میده. ایدئال ترین حالت برای ما در واقع پیج هست. ما از پیج ایکس استفاده میکنیم چون بر مبنای صفحه هست و راحت میتونیم موقعیت موس رو بر مبنای صفحه‌مون بگیم به دست بریم. دلیلش رو میگم. دلیلش اینه که این کانتکست منوی ما قراره پوزیشن ابسولوت بگیره. وقتی ابسولوت باشه بر مبنای صفحه باید ایکس و ایگرگ رو بهش بدیم. خب میریم یه دونه دیو درست میکنیم به عنوان کانتکست منو. این دیومون که این کانتکست منومون هست. من اینجا نمیخواد کامنت. خب این دیو من فلکس باکسش میکنم، استایلش رو همینجا میزنم دیگه. CSS جدا درست نمیکنم که پیچیده نشه و راحت با C# هم بشه تغییرش داد دیگه. چون ما فقط توی پیج ریزورمون میتونیم از C# استفاده بکنیم. توی صفحه CSS، جاوا اسکریپت یا چیزای دیگه ما نمیتونیم از کد C# استفاده بکنیم. پس اگر استایل من اینجا بزنم، پس با C# هم میتونم استایل ها رو به صورت ریل تایم و رفتار کاربر و با برنامه نویسی خودم تغییر بدم. من اینجا ببینید هر دامی توی، البته اینو بحث بلیزر نیست، بحث CSS دیگه. هر دامی توی مرورگر یا توی سایت شما به صورت پیش‌فرض دیسپلیش بلاک هست. یعنی شما چه اینجا بزنید دیسپلی بلاک یا نزنید به صورت پیش‌فرض بلاک هست. من اینجا فلکس باکسش میکنم. چرا؟ چون قرار منوها رو به صورت زیر هم بذارم و بعدش فلکس باکس دایرکشنش رو به صورت ستونی میکنم که قرار بشه تمام اینا رو به صورت ستونی به ما نشون بده. و بعدش اینجا دو تا اسپل میذارم. مهم نیست این چی باشه، این بستگی به کار خودتون داره. ممکنه هر منوی شما خیلی پیچیده تر باشه، کلی زیر مجموعه داشته باشی. و اینجا مثلا میذارم منوی 1، سه تا از اینا درست میکنم و منوی 3. الان من اینو رام بکنم قطعا مشخصه دیگه. یه دونه دیو برای من درست کرده اینجا، 3 تا منو هم گذاشته. من یه بک‌گراند هم براش درست میکنم، بک‌گراند کالا که دقیقا ببینیم که چی هست. مثلا آکوا، همین کافیه. خب الان اینو رام میکنیم که این دیو ببینیم و حالا ببینیم چطور میتونیم اینو تبدیل به یک منو بکنیم. خب نکته اول ببینید، من اینجا اگه F12 بزنم، من یه ذره باز بکنم، بریم اینجا. این الان این منوی من هست دیگه، درسته؟ نکته اول، اگر من میخوام اینو در واقع هایدش بکنم، کاربر نبینه و هر موقع راست کلیک کرد اونو ببینه، کافیه این دیسپلیش رو از حالت فلکس بکنم نان. ببینید به محض اینکه من بکنم نان، این حذف شد و وقتی این نان رو بردارم ببینید میاد. درسته الان خطی میاد. چرا؟ چون دیسپلی گفتم به صورت پیش‌فرض بلاکه. منم کلا اینو غیر فعال کردم، پس میاد دیسپلی رو بلاک شناسایی میکنه. پس دیسپلی رو من باید فعال بکنم و حتما بذارم فلکس که به صورت زیر هم نشه. پس هر موقع خواستم یک دامی رو هاید بکنم و کاربر نبونه، دیسپلیش رو نان میکنم و هر موقع خواستم بیارم، حالا یا بلاک میکنم یا فلکس باکس میکنم یا چیزای دیگه. پس من برای اینکه بخوام اینو هاید بکنم به صورت پیش‌فرض دیسپلیش رو باید بکنم نان و هر موقع کاربر راست کلیک کرد اینو بکنم فلکس باز که ظاهر بشه. نکته بعدی، به صورت پیش‌فرض تمام دام ها یه پوزیشنی دارن که اون پوزیشن پیش‌فرضش نمیدونم، فکر میکنم خب همه پوزیشن ها، همه المنت هایی که ببینید، همه المنت هایی که توی در واقع وبسایت ما وجود دارن همیشه زیر مجموعه المنت بالادستیشونن دیگه. شما هر چقدر راست ببرید چپ ببرید، از اون در واقع زندان المنت پدرشون نمیتونن خارج بشن، مگر
شما پوزیشنشون رو بکنید ابسولوت. ببینید به محض اینکه من پوزیشن ابسولوت کردم کلا اومد روی دام دیگه نشست. ببینید اومد روی هلو ورد نشست. الان من اگه تاپش رو مثلا بکنم 0، ببینید رفت اون بالا. من مثلا میکنم 10 پیکسل، ببینید اومد پایین تر. میکنم مثلا 100 پیکسل، ببینید اومد پایین تر. پس ما پوزیشنش رو باید ابسولوت بکنیم. این بایده، یعنی پوزیشن باید ابسولوت بشه و با تاپ که فاصله از بالاه و لفت که فاصله از چپ هست موقعیتش رو مشخص بکنیم. و فکر کنم دیگه تا الان متوجه شده باشید که داریم چی کار میکنیم. پس در نتیجه من این دیسپلیش رو به صورت پیش‌فرض نان باید باشه، درسته؟ مونتا این نان رو باید با راست کلیک هی تغییر بدم، یعنی باید بگم یا اگه نان بود فلکسش کن، اگه فلکس بود نان کن، که اینو با سی شارپ میام انجام میدم. اول یه دونه بولیان درست میکنم به اسم مثلا شو کانتکست که دیفالتش طبیعتا فالسه و بعدش میام اینجا یک پروپرتی رید اونلی درست میکنم. حالا یا میتونم به این شکل بکنم، مثلا شو بذارم. من میخوام یه استرینگی درست بکنم جای این بذارم دیگه، درسته؟ و این استرینگ بر مبنای این بولیانه بر اساس این شوهایده باید به صورت ریل تایم هی تغییر کنه. پس میشه استایل شو کانتکست، یا میتونیم به این شکل بزنیم که گت داشته باشه یک پروپرتی فقط رید اونلی، فقط بتونیم ما ازش خروجی بگیریم. من پروپرتی ها رو قبلا توی ویدیو توضیح دادم ببینید. یا اینکه ساده تر می نویسیم به این شکل میزنیم، یعنی هر موقع صدا زده میشه این راستی اجرا میشه و برمیگردونه. دقت کنید ببین الان مثلا من میگم اگر شو کانتکست ترو بود یعنی باید نشون بده. پس در نتیجه اینجا دیسپلیمون باید فلکس باشه، میشه فلکس. در غیر این صورت نان بشه. پس من یه دونه استایل استرینگی ساختم که بر مبنای ترو یا فالس بودن شو کانتکست میاد فلکس یا نان برمیگردونه و اینجا خیلی راحت سی شارپ میزنم، میگم استایل شو کانتکست. حالا من اینو ترو یا فالس بکنم به صورت خودکار این مقدار تغییر میکنه و در نتیجه اون کانتکست منوی من نمایش داده میشه یا نمایش داده نمیشه. پس اینجا میگم اگر ای دات باتنم 2 بود یعنی راست کلیک انجام شده بود، بیاد چیکار بکنه؟ شو کانتکست رو مساویه برعکس شو کانتکست بکنه، یعنی اگر ترو بود فالسش بکنه، اگر فالسش بود ترو بکنه. البته اشتباهه، در هر صورت در ترو بکنه چون هر جا به راست کلیک کنه باید اون منوی نمایش داده بشه دیگه، درسته؟ پس میشه شو کانتکستمون ترو میشه. در غیر این صورت یعنی اگر چیزی غیر از راست کلیک زده بود، یعنی دکمه وسط زده بود یا دکمه چپ زده بود، بیاد شو کانتکست رو فالس بکنه. البته ما داریم اینو توی ایونت کانتکست منو میذاریم، خب طبیعتا ما فکر نمی کنم غیر از بطور 2 چیز داشته باشیم. حالا میگم که چطور اینو حلش میکنیم. میریم که تستش بکنیم. خب الان من یه راست کلیک میکنم، ببینید هم این در واقع کانتکست منوی خود مرورگر اج اومد و همین کانتکست منو اینجا خب یه بار اومده دیگه، یه بار دیگه رفرش میکنم الان نیستش، یه دونه راست کلیک میکنم ببینید این منو ظاهر شد. خب میریم مشکلات دیگه رو رفع کنیم. اول اینکه من حالا میخوام این کانتکست منوی پیشفرض خود مرورگر اج رو غیر فعال بکنم. توی تمام ایونت های بلیزوریمون یه دونه همین ایونت کانتکست منو دوباره اجرا می‌کنید، یه دو نقطه میزنید، یه دونه پریونت دیفالت داره که اینو صدا بزنید در اصل اون عملیات دیفالت کانتکست منوی ما رو غیر فعال میکنه. توی ایونت ها دیگه هم این رو داریم، رو اکثرش فکر میکنم داشته باشیم. الان اگر راست کلیک بکنم دیگه راست کلیک مرورگر اجرا ببینید دیگه نمیاد، من این راست کلیک میکنم فقط کانتکست منوی خودمون میاد، میبینید. خب مشکل بعد اینه که خب اون پای میاد دیگه، ما باید اون جایی که موس کلیک میکنه رو بریم و اونجا نمایشش بدیم. خب اینم دیگه گفتم دیگه موس ایکس و ایگرگ شما داریم دیگه. اینجا کانتکست منو وقتی اومد، من اگه بخوام موقعیت اینو عوض بکنم 2 تا در واقع استایل باید بهش بدم. یه دونه تاپ هست و یه دونه لفت. تاپ از بالا و لفت از چپ.
پس x و y شما دارم دیگه. من گفتم توی در واقع پیجز و بیجی دارم. خیلی راحت میام یه دونه اینت درست میکنم به اسم x و y و مثل همین میام یه دونه پروپرتی رید اونلی درست میکنم که به محض اینکه x و y هم تغییر کرد تاپ و لفتم رو برام برگردونه. پس میشه استرینگ استایل x، این چی میشه؟ میگم مقدار در واقع x رو یه دونه پیکسل هم بزنه تنگش، میشه x پیکسل دیگه، درسته؟ این x، اینو من مساوی 0 قرار بدم که الان نگه چرا مقدار ندادی. این همینو برای y درست میکنم یا y، ببخشید. خب و بعد اینجا میگم تاپ در از فاصله از بالای باید در واقع x هم باشه دیگه، میشه استایل y، اینجا میشه سی شارپی استایل x. موقعیتش هم اینجا مشخص کردم درست، و حالا توی کانتکست منو کافیه x رو هم بذارم، میشه x مساوی است با e دات پیج x، y مساوی است به e دات پیج y. خب مثل اینکه این پیج از نوع دابل هست. بله من اینجا رو میکنم دابل. خب بریم تستش بکنیم. تاپ و لفت. خب نمیاد. بریم دیباگ بکنیم ببینیم که چرا نمیاد. این دام. خب بچه ببینید تاپ رو داده. تاپ و لفت رو ببینید اینجا نخونده. چرا؟ چون پوزیشنش استاتیکه. ما یادمون رفت پوزیشنش رو ابسولوت بکنیم. گفتم تا وقتی پوزیشن دیفالت یعنی استاتیک باشه اون محصور به اون محصور به اون جاییه که توی دام توی وبسایت ما گرفته. باید از این بند آزادش بکنیم. چطور از این بند آزادش بکنیم؟ باید پوزیشنش رو ابسولوت بذاریم. پس اینجا من میزنم پوزیشن ابسولوت. الان از بند اون دامش جدا شد. هر جای پیج ما میتونیم این داممون رو بذاریم. ببینید الان راست ببینید الان من هر جا راست کلیک کنم میاد همونجا. تقریبا داره کارم تمام میشه. نکته بعدی اینه که من حالا چپ کلیک میخوام بکنم این منو حذف بشه، این منو دائم اونجا نمونه. خب چه کار میکنم؟ توی این دیو ما یه دونه کانتکست منو گذاشتیم، یه دونه لفت کلیک هم میذاریم، یه دونه موس کلیک اگه انجام شد بیاد اون منو اگر شو بود هایدش بکنه. خب اینم ساده است دیگه. میگیم که آن موس داون داریم. آن موس یعنی به محض اینکه اون دکمه کلیک زده میشه. این ایونتش رو حتما ببینید. ایونت کالبکه و یک موس ایونت آرج هم این برمیگردونه. پس میریم یه دونه متد درست میکنیم void on mouse down. اسمش مهم نیست، هر اسمی میتونید بذارید. خب اینجا توی ایونت میذاریم ولی یادمون نره. on mouse down. خب اینجا چه اتفاقی میفته؟ باید بگیم اگر ای دات دکمه‌مون، یعنی دکمه موسی که داره کلیک میشه، مخالف 2 بود، یعنی اگه راست کلیک نبود، بیا چی کار بکن؟ بیا شو کانتکستمون رو مساویه با فالس کن. بریم چک بکنیم. میاد یه چپ میره، میاد یه چپ میره، میاد یه چپ میره. خب نکته بعدی، من وقتی میخوام برم روی منوها میخوام حالت مثلا انگشت پوینتر بشه که کاربر بدونه که داره یک کلیدی رو داره میزنه. خب خیلی ساده است. میام توی این منوها یه استایل براشون میزنم که گفتم از فایل CSS استفاده نمی کنم که همه توی فایل باشه. استایلش رو میزنم. خب طبیعتا پوینتر رو میذاریم، پوزیشن نه، پوینتر نه ببخشید کرسر میذاریم پوینتر. خب اینو باید برای همشون بذاریم. خب طبیعتا فایل CSS باشه دیگه نیازی به این کپی پیست ها نیستش. راست کلیک برین الان میرم رو چیز میشه. نکته بعدی، من میخوام حالا روی اینا
کلیک بکنم و این در واقع ردیفی که کاربر روش راست کلیک کرده رو هم به همراهش شناسایی بکنم دیگه. درسته؟ من چطور شناسایی بکنم که کاربر منظورش کدوم یکی از این ردیف هاست؟ میام یک ترفندی رو پیاده سازی میکنم، میام توی این کلاس پرسونلم که هر ردیف جدولم داره تشکیل میده یه پروپرتی بولیان میذارم به اسم مثلا is selected که مقدارش هم طبیعتا فالس هست دیگه. درسته؟ هر موقع کاربر میاد روی اینا کلیک میکنه is selected اون آبجکت و اون پرسونلی که کاربر کلیک کرده رو چیکار میکنم؟ ترو میکنم. اوکی، پس در نتیجه میام توی اینجا که توی فوریچ اینجا زدم توی تمام این ردیف ها، یعنی اینجا توی ردیف جدولم هر موقع کلیک شد یعنی به این شکل آن کلیک هر موقع انجام شد مقدارش رو میاد ترو میکنه. ما همینجا میتونیم بچه کدش رو بزنیم به این شکل. میگم item dot is select مساوی است با true یا مساوی است با خود معکوسش که بتونه دیسلکت و آن سلکت بکنه دیگه. میشه item dot is select مونتا معکوسش. من اینو یه ذره توضیح بدم شاید مبهم باشه. من اینجا چی گفتم؟ گفتم آن کلیک رو اجرا کن. درسته؟ آن کلیک قراره یک متدی برای ما اجرا بکنه دیگه. این متد ماه. بذار من چجوری توضیح بدم. ببینید این قراره متد ما باشه، یعنی آن کلیک قراره یه متد اجرا کنیم. متدمون باید چجور باشه؟ مثلا اسم متد پرانتز باز ایونت آرچ من چی بود؟ موس ایونت آرچ من یه دونه ای میذاشیم پرانتز بسته متدم اجرا میشد دیگه. درسته؟ این دقیقا همینه، یعنی این شورتکاتشه. این میگه همون متد، این پرانتز نمایش همین پرانتز ایونت آرج توی متدمه. این ای هم سمبل همین ای است. یه جور شورتکات توی بلیزر ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. این در از همون متد داره اجرا میکنه، این ای هم همون ایونت آرج داخل متده. من اینجا میگم هر موقع متد ایونت آرج صدا زده شد همینجا دارم بهش میگم بیا این کارو انجام بده. یا میتونم این کارو بکنم یا میتونم این کارو بکنم. بگم void مثلا آن کلیک ای. مشکل چیه اینجا؟ اگر بخوام این کارو بکنم وقتی که اینجا این کارو بکنم من دیگه اون آیتم رو ندارم. ببینید اینجا من اینجا آیتم رو دارم. درسته؟ من اینجا آیتم توی فوریچه و همینجا توی حلقه این آیتم رو دارم، ولی اگر بخوام از این متد استفاده بکنم دیگه این آیتم رو من ندارم، فقط ایه رو دارم. درسته؟ پس اینجا مجبوریم که از این شورتکات استفاده بکنیم، یعنی همینجا بگیم اون ایونت فایر بشه، هر موقع ایونت فایر شد بیاد این کارو بکنه، یا این کارو انجام ندیم این ایونت رو یه ذره توضیح بدیم بگیم اینجا و مقدار پرسونل همراهش بفرست به اسم پرسونل. خب بعد اینجا بگیم این متد شورتکاتی که اجرا شد بیا آن کلیک متد آن کلیک هم اجرا کن. تا متد آن کلیک هم ایونت رو میگیره و هم پرسونل رو میگیره. در اصل اومدیم این کارو کردیم، گفتیم این متد ایونت آرج رو صدا کردی جاش بیا این متد صدا کن. ما مجبوریم این کارو بکنیم که به این آیتم دسترسی داشته باشیم. اگر این کارو نکنیم و مثل اینجا این عملیات انجام بدیم ما فقط دیگه مقدار ای رو داریم، مقدار پرسونل رو نداریم. برای اینکه به مقدار پرسونل دسترسی داشته باشیم باید حتما از این شکل استفاده بکنیم. بگیم اون ایونت رو صدا کن و داخلش برو حالا اون یکی ایونت رو صدا کن و بعد داخل آن کلیکمون میگیم که personnel dot is selected مساوی است با معکوس personnel dot is selected. این دقیقا همون چیزیه که اونجا من نوشتم، حالا اینجوری نوشتم شاید اینجوری بهتر باشه. خب حالا درسته کاربر میاد سلکت و دیسلکت میکنه. چطور به کاربر نشون بدیم که این مقدار سلکت شده یا نشده؟ خیلی ساده میام این بک‌گراند تی آر رو عوض میکنیم دیگه. اینجا من تی آرشو میگم یه استایل میذاریم، میگم استایل میخوایم بذاریم، میگم بک‌گراند کالرشو چی بذار؟ خب دو تا رنگ داریم دیگه، یه دونه آکوا داریم مثلا یه دونه وایت داریم دیگه، سفید. من میگم اینجا دیگه سی شارپی میزنم،
اینجا دیگه سی شارپ، یا برای اینکه کلین کد بشه میام مثل اونا یه دونه پروپرتی رید اونلی درست میکنم. میام اینجا میگم یا چه کاریه، میرم توی پرسونل اینجا یه پروپرتی رید اونلی درست میکنم، میگم پابلیک استرینگ مثلا استایل بک‌گراند کالر. اوکی، اینجا یه ذره اینجوری می نویسم که خوشگل‌تر بشه. میگم اگر is selected مون true بود، بیا چیکار کن، مقدار آکوا رو برگردون، رنگ آکوا اسم رنگ دیگه، درسته؟ در غیر این صورت ریترن کن وایت. من یک مقدار رنگ دارم برمیگردونم و بعدش میام اینجا ازش استفاده میکنم، میگم بک‌گراند کالرمون رو برو از آیتم و استایل بک‌گراند کالر بگیر. اوکی، پس هر موقع ایکس سلکت شد میاد آکوا برمیگردونه، هر موقع ایکس در واقع دی سلکت شد میاد سفید برمیگردونه. ببینید روش کلیک میکنیم مقدارش سلکت میشه، چون سلکت شده میاد رنگ آکوا رو برمیگردونه، چون دی سلکت شده میاد یک رنگ دیگر رو برمیگردونه. الان ما میدونیم چه رکوردهای انتخاب شده و چه رکوردهای انتخاب نشده، مثلا این ستا، و حالا راست کلیک میکنیم و حالا توی منوها به اینا خیلی راحت میتونیم دسترسی داشته باشیم. من میام یک متد دیگه درست میکنم به اسم آن منو آیتم کلیک، مثلا منوی وان دیگه، این مثلا برای منوی یک هستش. مقدار داخلش چیه؟ مقدار داخلش اون پرسونال که اینجا ما میتونیم ندیم. چرا میتونیم هیچ مقداری بهش ندیم؟ چون ما لیست تمام پرسونل رو داریم و خیلی راحت میتونیم یک لینک بزنیم و بگیم اونایی که سلیکت هستن رو به من بده. خیلی راحت اینجا میگیم لیست پرسونلمون اونهایی که ای سلکشن رو به ما بده. اینو من نمیدونم چرا گذاشتم به اسم مثلا selected personnel. به همین راحتی من مثلا توی منوی یک اینو من بذارم اینجا، میشه آن کلیک آن منو آیتم یک، که مثلا منو آیتم میتونه حذف باشه یا میتونه اضافه باشه یا ویرایش بشه. من یک بار دیگه رانش میکنم و یه بریک پوینت اینجا بذارم. بریک پوینت من مثلا جعفر و اصغر رو انتخاب میکنم، راست کلیک میکنم و منوی یک رو میزنم. ببینید اینجا دقیقاً دو تا برای من آورده، یه دونه اصغر و یه دونه جعفر. درسته، الان سلیکت آیتم رو دارم، راست کلیک هم کرد و اون رو دیگه و دیگه این زیبا سادیش دیگه با خودتون دیگه، چون دیگه بحثای بلیزری نیست و CSSیه که شما میتونید اینجا من بوردر بذارید، هاور بذارید و چیزهای دیگه. خسته نباشید تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.